تا صبح بخیر. صبح تر بخیر. خوبی؟ سلامتی؟ سلامت بی ممنون. خوبی سلامتی؟ ممنون سلامت بی. صحبت؟ سلامتی؟ خدایا شکر نعمتی تو بارش برف زیبایی. خیلی قشنگ. خدایا شکر الهی از این نعمت فراوان شکر. بیرون اضافتی کنم. آرزو خانم سلام. سلام افراد. خوبی؟ سلامت بی ممنون. سلامت. واقعا خیلی ازت ممنون. خواهش میکنم. هوا سرزومه. خوبی؟ سلامتی؟ آرزو خانم خوبی؟ سلامتی؟ اصلا ما وظیفه مونه تحت هر شرایطی که بوده واقعا دست در نکنه. سه در نکنه. خواهش سرما لطف کردین. خیلی ازت ممنون. بفرمایید تاش روشن چه ناسی تو بیایی؟ دست در نکنه. خیلی کافی کردی. اتاقا تمیزه بفرمایید. ما تحت هر شرایطی که بوده برف بارون و چوغان چه بود ما حمایت دیگه ما نیدیم تنها بمونیم بابت ساعت دست در نکنه. یعنی الان چه دو معیارشار رو برهان لباسش من عوض شدم خواستم لباسش من بشوره. من شلوار چه اپراتور من شلوار چه اپراتوری دستش در نکنه اپراتور تازه من سه در نکنه. خواهش او چه دو وقت شلوار خب خبر آرز خانم بفرم. آرز خانم دست در نکنه. سه در نکنه. خواهش یارشا اصلا کتی نیدیمش کتیش چند اون ولیش چند خواهد ایش خوش کلاس کنستش ایش سردابی تا باست کنه بتا برانه تو داود ایش سردابی کشی خوش بتا باستش کنه بفرمایید داخل بفرما خوب هوا خیلی خوبه نه بتا برای داخل ندام دست در نه نردیش نه چشم سه در نکنه. خواهش خیلی کافی شدی آرزو خانم یه مقداری وسیله گرفتم سیتون یعنی تشکر از آقای اپراتور این هزینه رو انجام داد. خواهش میکنم. سه در نکنه. خواهش میکنم. آقای اپراتور زحمت کشید هم برای بچه‌ها لباس جرد گرفت و برام رسید من جوره دیگه رسید تیمانونش بالا بود انگاری روی ترچش خریده من سنگ خوباره خریده یه عرق تا اونو بخریم یه هم دستش سیه واقعا دست زن نکنه داو خیلی ممنون ایوان مردم کنه واقعا اپراتور خیلی ازت ممنون خواهش میکنم. سه در نکنه. خواهش دست کنم خیلی ازت ممنون دست از آقای اپراتور تشکر کنم آقای اپراتور زحمت کشید آقای اپراتور زحمت خواهش کشید میکنم. سه در نکنه. واقعا دست در نکنه داو خیلی ممنون لباس نو گرفتیم خواهش میکنم. سه در نکنه. خواهش خدایا شد باز جمع سیاشا رو دست در نکنه. خیلی ممنون خواهش وای دست در نکنه. خیلی از من ممنون خواهش تشکر. خیلی ممنون واقعا خواهش میکنم. مبارک سلامت واقعا خیلی از من ممنون تشکر. خواهش میکنم. خیلی ممنون. نه دوستو کیتی نمیگه جاکتو بگو خیلی ازت ممنون دست عزیزم واقعا دست در نکنه. خیلی ممنون خواهش میکنم. سه در نکنه. سه در نکنه. خواهش واقعا خیلی کار سردی دست در نکنه. سه در نکنه. خواهش
خب پیش باز بدا خب پیش باز دست در میکنم خیلی از من آی کافی تشکر خواهش میکنم سیدن خلا بید فعالی بود از اینجا برم بدا خب پیش باز محمدی بیا اینجور نمیتاره داخل زمان دست در میکنم واقعا خیلی ممنون تشکر دست در آلات قنده یاشا زورو داره چپشن داره یاشا را تا با بسیار رو بدن موزیکی من موزیکی بچم خوشحالیم از این نعمت باید استفاده کنیم یاشا میتونم کمی بعد موزیکی یک شال داره کمی بیرون خود می‌ذاریم یا اینم آل می‌خوام این اول سی ترینر باید که میشه قاطی رنگ با امروز در پنجه با رنگ دار شیشه شده باید شیشه شده ببینیم دا اول نشکلی درسته؟ باید واقعا شدنی دست در نیروز هم آمون دا دیروز تمیز شو چه دار سیدون؟ بلش داخلش بخواه بیدیم و بقیه نقشی ده صاف صاف نبود ده دیروز اینجا لبس و در تمیزش چه آشا بیزا و خبیدیم خوبه شما خیلی خوبه هم جرم هست طبعا چه محفوظی که دادیم دست داره که دا بابت دست ما چه بابا بیا هی پوست باید دست ما پاش کن با بیا با دست ما باید پوست پاش اون ده سوای بود Yasha bia bagunça, Yasha bia. Isso, só na família, pai. Eu sabia. Eu sabia que ele falou, eu já بعد خاف مجاعد مش معك ما كان مثل ما يدعسني صار ما يجوز تجيبي بيو Oh my God. Oh, ده تسلیم ماکو. یا صداو کن. نه اجازه خنده.
باید داده تخم بجن نگو یه چی آخری بخواه دبه تخم بجن داده بس با هم بیخته با خیلی وقت جان حالو منزی واقعا خاطر خیلی از داشت میده و خیلی مردم بابا چرشد زورابر واقعا دست در نکنه خواهش میکنم سیدم سلام علیکم واسه بابا زی تو سرم ها خدا جان دست جان او دستش سیدی مبارکه از این ور لرزیدیم از این ور سردیدیم خدا را شکر گرمیدیم اوی هوا صافی بوده ها خیلی برزه خدایا شکر خدایا بابت این نعمت‌های فراوان شکر بگو الهی شکر الهی شکر ما دال برای میساتو اون بعد ساتو رو بروفید تو توش میتونه یا اون رو نمیتی که رو بساخت خواهی کار نکن تا بریم ها با دال ترگل اون رو داریم رنج کنیم اون رو مت شو کنیم حتما فردا 6 و 6 بسونیم با این شیشه هم بسون شیشه و انشالله باید کار انجام بریم وارده بریم داخل شده هوا سرده با پلاسش هم فاینا آوردی نه امروز این بیت شو کنیم بیت شو چردیم این شو شیشیش هم سواره و امروز باید شو کنیم چه خوش کابون فردا شیشه شده تو اونی باشه باشه سیبی با؟ سیبه با بیت از سیبی شما تا بخیری ده هوا خیلی گرمه خواهشو هوا خوبیه الان ده باید سعی تلاش بکنیم که انشالله تا اونجا بابا ایسته پشتوم دست بکنیم شیارات هم خیسته بابا برای استاد با هم با نصب کنیم اما فردا باید فردا باید شیشه حتما دال بخیریم که بطیل کچلیه ترس سرد شد تو نیره شیشه نیمه شونم شیشه هم نه ارزون یا جون هم قیمتونه هم خیلی امروز من کار تا فردا شیشه بسید باشه شکر انشالله بتونیم یه زندگی خوبی زندگی سالمی با هم شروع بکنیم من خیلی خوشحالم که انشالله که دشنات و فرزندهامون از این بابت خیلی خوشحالم ما خیلی شیده زلیبا واقعا خیلی جالبه خیلی خوشحالم که چرخ شویدی دست در نکنه خیلی ممنون نه یه پاره فیره بیتوان نیست تو رو نه خودم نه چرا؟ بشه جان نه این هم نشسته یکم به آقای پراته سشته این جان بزن دست دارم ما پا درس مشقه تا خونی نوشتی؟ حالا شو همه زان سفید پوشو بیه باشه زورونه باشه زورونه بیا چه داریم؟ نه خب که همون بیان شکو بابا آفر جوزی بابا بیاشتر کنم Sen bazı ise tu. ها باب تو نبرفی Dast bro.
نه وزیری نیست باید رو صعوبت الهی شو خدایا از این نعمت‌های فراوانت شکر می‌کنم. نور شکرگزار نعمت‌های تو هستی. Nossa, essa postura is gone. Ey baba. بتو بتو. راح صوص راح كريم. صوص راح كريم بلاتينو. عايز خاطر تشيلي راسك كله. خلاص يا دفعت الزي دي خالي رايك كل دو صدقت خلاص يصير صاحي ولا يسوي هيك هاي الساعة مروشين ده الساعة مروشين زي خلاص كده هذا عامل أصلا هذا عامل تساعدني معذبوري تلكني ولا ساجي não sabes que me diz prima com لا وشات أذين متى خضروات عاوز خانه لازم بيو بلاش كبيو مو سينا برو لا بس بوشي لا فوجي طلع خليه بوشي بوشي اه يسيبه يا اخي بيشتغل شيء بوانا زون طاق قلبي ده بيتعش خلينا عمري عشق بي هاتو بيتعش خليه بوشي يا يا تنو لا بعرف الدبابة بوقت تشيش إهانتي قلب وقته مثلا ایدی نویسی داوود ایدی نویسی آرزو این عمری عشق این عمری زندگی این عمری پیل ببین نه ده خوابش نکن یکم نباید بپاشین روی زخمام زخمایی که من از عاشقی خوردم زخمایی که من خوردم از این دیار بیکسی آخه داوود و خانم آرزو انشالله برم
پی زندگیشان بگو انشالله انشالله بگو به امید خدا بگو به چشم دشمنان کو بیایید انشالله آدما هر کسی نه بابرین درد رنگ کنیم بهت شوهر کنیم صاف بشیم شیشه نیست شیشه هنوز تولید نکرد چی خندی؟ از خواب بگو با بگو بخوام راست بگو با بخشی با بگو ده کم بگو این خیلی بحثه نه من مثل خود بخیش ده چه سیفی بعد نعمت الهیه شی ما بگو با رو شی ما وقت مدده عملی یه خیلی شب را قبل خیلی زان آشا قبل خیلی گفتم خب الان بخیر یه خیلی مو و دست مو یعنی یه شیرینی اوسی مونه بیرش تو قجبه ما وی یه قجبه یعنی به قجبه تو خلا چی؟ یای ما پنجا بیرون زن یا شان بکن اما بزن در رمزی بعد تو تیسو میره زیم سو بمزر مید؟ نه با 20 سال بگو برده داو ایگو هم را دنسی که یا شان بگم بتا بره تو بره تا مستا تو برو فهم بیا با تو بره برو پایین خیلی با کمش دست بجورو؟ ها بیا یا رمزه مجی خدا نکنه تو بخوری زمین دهنی خیلی مواظب باش خیلی مواظب باش آنجا خواهش میکنم مراقب خودت باش اتفاقی خدا بکنه برنامه برای سرمیات خیسته بیام بکن نام راتای بسیاری باساش نخواستم بشورم آره، که نه، نه. قدش بروفو بیام نه تو برو پیش بچه ها مواظب شو باش تمام بیا نه به هم ما روزا یک قدایی و ما بیمار چنه خب ره مکن زای آشام گفت بعد نخد منی چی بود اگه کیرم راست خب بازی آنده باز خدایی مکو مخواب دم مخواب اوی قلبم را خراب کردی اپراتور پاش ناست قلبم Mm-hmm.
با غیر راست هیچی نمیزنی هیچی نمیزنی با غیر داود ما بیا از این یاسه بیشتر لباسه نمیشه من یاسه توی؟ گیتی؟ داود تابو ما بیا؟ هکتی ده؟ دیگه واسه تو بردم یاشا زاوم نبره یاسه تابو خب داود باش بازی که تمام آن داغ نکی داره باشه بتا بازی که بیا باشه بیا بتا برهان بده بتا با ما که داود بده با نه پاما دمك او داود ياشا بيو ياشا خان دمش ياشا خان دمش ياشا داود ده زي ما شو دمك اورا برغوشو داود بیا خط نجاتی با بیا خط نجاتی ده نيبالو ده أصلا بحرم پشت رو لذیذ دم كده أصلا باید بوزن دیگه نه زینو نکده باش کجا بشین بیا خط جکده مثل میتونه تزوری بده چرشه تا راست کن بعد فهمیده هستم وجه ده تلفن فت چه بوشم شدی بیا تتش ياشا بيو زن ياسم خواهش میکنم سیدنی بيو باش بابا با اینه بود بيو ما شاء الله ياشا بيا بوهانه دي دش دمستش دش نه ويداس شمان برش دي بخير دش داود فلوس دستي ساعة بوش أخ ديش مسميات ديش كده كسرش خلاص تعالي واو صار في جرازين بوشان داودی بوشان چرا داره آدم بفی راست کنیم و کوبه میشه خوب ست توجیه را بروفی تا این باسا بوان دمش تا یک سنی رسید
gitti. بیا پنج کیلو لباسه بیا پنج کیسه تونجی تا خصوصی خوش بود. داوده و سیل قولی مطمئن بخش برو. بانه ده بازی باشه؟ با آدم مسخره بازی نداره وقت جنگ. ده مسخره بازی نداره. ما این سنگینی، ما این ارزداری، آبوداری، این جمعیت فقط ما نشناسن. آقای سیدپور عزیز بگو؟ آقا سیدپور عزیز باشه. نه جلسه خروج داستشون ببین. ماما با کی سوسی؟ با کی سوسی عزیزم؟ بیا بیاش بیا بغل. ماما کو. Gata, jag ska klassa. Visste ni då? تینره. Hej, tiden var faktiskt. یه تینر صنعتی، یه تینر دستیه. Måste jag göra det nu? با برو چه کنی بیا؟ Så kunde du sätta sig på tjejen innan. با اینه تا اینش برم که راه با تیکان دوباره کار کنم. Mamma. بیادر چند سنه بیا ایلو بیا برش بیا ببین اینجا باشه خیلی گیتی باشه خیلی گیتی مک رنج ریز مک برو بازی کن برو بازی کن نیخی خب برو بازی کن اوی آوزو خانم خوش شره کرد بیاشن شره اوی کرتایی برده تمور رنج رد ات شو راست کنم خیلی تابی هوای خوبه اما تو چرا میخواد چونه بیاری؟ آخه چه راست که تا حالا رنج مسازو باید چه راست که بیا تا بخیمه بیبار
مثل سرمانه خیلی مریضه بود یه هم مریضی بود Düşeceğim. Yavaş. Tamam. Bırak. Esnesi. Buna bir şey daha olmamış. Buna bir şey daha olmamış. Bırak. Çarşı takım. Nerede çarşı takım? Ne iş? Niye şişe? Gel. Biraz şu tavada şu. سواری؟ Tamam. واهان تازه راسته پشتون کاپوشه میره و Bir ayrı bir çarşı yaşar başlıyor. Bir ayrı bir öğretiyor. Hayır gideceğim. Nasıl öğreteceğim? محمد چه بخواه؟ تا بخواه ممنون. آقای خان دست در نکنی خیلی ممنون آرزو خانم تامو یه رنج راست کن در پرده رنگ کنو تا هم و امید خدا یه اینی بردار این خان کاشیه تا کاشه داخل اتاق کنو رفت خسته هم نبود ها تا هوا خوبه در پنجره رنگ بکنیم انشالله شیشه بیامونو بشو یا فردا یا پس فردا خان برن دنبال شیشه نه سکر نام شیرو خان کاشی رو پاک مشکل کنه خیلی بشکل ده همه کار داخل انجام بده ضرور نچه‌ها داو بسش کو بله بفرما داخل ایش
فردا هوا خیلی خوبه. هوا عالی است، مناطقی اصلا یه جوری هوا که انگار آدم دلش میخواد پیچه بره با خر. یعنی ما جوان تلاش کنیم که انشاءالله به کنون ملت نشدم و با هم امروزی کنیم. کاشی تمیز کن تا من در پنجره تمیز کنم و خدا بخواد تموم در ساعت من تموم خدا بشم. بسم الله الرحمن الرحیم. خدای بخوی خود با امیدواری خود O doch que é o seguinte. Posso já te menos por aí. با اون داغ یا سنگه یه مرده با او داغ چه بکنم ساره با اون داغ بزنیم تمیز جسش داره بر با من یه رنگ آموزی تمیزی هنزام برون خیلی سلام ظاهر اساسا اندازه اون بو بالا رو تمیز بشه و بشه بالا
حالا خواهمی کاشی بغل هم باید نگاه خیلی قشنگ بودن؟ خیلی قشنگه دست در نکنه. دیگه بگو کارتون رو دوریزی اون لایه زیری رنگ قرمزی زد زنگ لایه اصلی زد زنگ کار لایه اصلی همین یه الان این خیلی تمیزه که مثلا براقش کنه و خونه نبو خیلیش باعث میشه آزم چه چه واقعا خسته بلازم از زن شجاع و دلیر زن شیرزن بختیاری حالا خیلی قشنگ جو بیر کاشی هست که نظر یادم میشه نه اونو که آدم از هوا قربی مکان تمومه این درم تمیز خوشگل باید آموزی کردم خیس لباسانه اون لباسانه از سبب
دو سامون خوشمون سوزش بیا این درم خوشگل عالی رنگامه شد باید ندارم حالا پنزه چه؟ پنزه؟ پنزه ها پنزه بارتری میشه از خوش من خیلی سابیلون دلیدم نه پشت بوی بنده بوی دستش میدونیش و تیرم رفته و خواب رفته هیچی بازی چه داوسه که او بالاش نزد بالاشه در میام سخون زمان بهش بالاش نمیگیزم تیندره بیا یه رنگ مخلوط باکنم بیروز یه قناری پررنگ برم اینه بیا آه همون فرسته بزیره بیا زیلی زیلی اوکی بیا میتونی تیه بیا بس این قشنگ رنگش باید این ساعت رو هم بوده خیلی باید تمیز با حساسیت بشه سفید نشده باید کنار همش رنگ کاری کنی بعد شیشه بسونیزیش آه چون سیار خیلی شیشه بخواه بسونی شیشه می باید رو بخش دیم رو بخش نیم شیشه هم فرمونه این سرخ وز جلو شیشه جلو نیم بیخواه شو کنید مای رنگش این رنگش خیلی قشنگه باید خوش کنم بسید بگیش خب تا خوش کن تا خوش کن
اینش خوش کردی چی بیوسه چرا نه؟ با اون لباسم خیلی خیسه. لباسم خوش شد. آقا داری کار داری؟ برای پراتون ها همونه. برای دست در خداحافظ. سلامت شید. خداحافظ.